ترامپ دوباره برگشت. بذاریم راجع به این موضوع صحبت بکنیم. یک حکومتی در آمریکا بود که با زور به حاکمیت رسید و بعد از ورودش تمام اتفاقات بد افتاد. گرونی ها، تورم، جنگ، خشونت، همه چی اتفاق افتاد، چون اون حزب که حزب دموکرات باشه و اکثر موارد دستشه، اکثر رسانه ها دستشه. ما تو زمان انتخابات 2020 دیدیم که چقدر رسانه ها که الان رئیس جمهور ترامپ میاد میگه فیک نیوز ها یا رسانه هایی که پیرو گلوبالیستا هستن، اون حزب به بشریت خیانت کرد. جنگ به وجود میارن، تورم به وجود میارن، کشورهای دیگر رو کنترل میکنن، به کشورهای دیگه دستور میدن، به رسانه های آزاد دستور میدن که چه کار باید بکنیم. اما ترامپ برگشت و شعارش صلحه. باید، حالا چه تو خاورمیانه چه تو جاهای دیگه، باید صلح بشه. ببینین اون جنگ روسیه و اوکراین چقدر این جنگ مضحک و مسخره بود که به محض اینکه ترامپ برگشت اون رو خاتمه داد. این بحث قدرت نیست، بحث اینه که اون حزب قبلی میخواست این جنگ ادامه پیدا بکنه به خاطر منفعت‌های خودشون. حالا منفعت تو اوکراین داشتن، خالی کردن تسلیحات قدیمیشون و جایگزین کردنشون و تمام اینا. ما باید به تمام اینا دقت بکنیم. زمانی که فیسبوک یا اینستاگرام یا یوتیوب یا گوگل همه بسیج شده بودن که سانسور بکنن و زمانی که ترامپ برگشت همشون اعتراف کردن که اون حزب دموکرات به ما دستور داده بود که این کارو بکنیم. نه، اگر رسانه آزاد هستی هیچ کسی نمیتونه به تو دستوری بده. برای همین 4 سال برنامه ریزی هایی که ترامپ داشت رو عقب انداختن. ولی بازم میگم ترامپ برگشت. یه نکته ای رو باید بگم، توی جنگ اوکراین و روسیه میتونست این اتفاق نیفته. چه کسایی ضربه خوردن؟ فقط سربازا، کسایی که شاید ازشون میپرسیدی برای چی اومدین جنگ اصلا اطلاع نداشتن. و سربازای کل دنیا باید بدونن برای هیچ نباید بجنگید. وظیفه شما جنگیدن نیست، وظیفه شما کشتار نیست. ما باید اینو دقت کنیم که چرا حکومت ها و دولت ها همیشه به دنبال سربازایی هستن که توی سن خاص باشن. سربازایی رو نمیگیرن که در سن 25 یا 30 سالگی باشن. شاید اونا رو به عنوان پلیس میگیرن ولی به عنوان سرباز نمیگیرن. نه به خاطر اینی که نیروی بدنی، نه، اینا همش یه حقه است. چرا تو 18 سالگی سرباز میگیرن تو سن پایین؟ چون تنها سنیه که میتونی از حفره اجتماعی استفاده بکنی و آدمایی که درست تعلیم و تربیت نشدن، بچه‌هایی که مردان و زنانی که درست تعلیم و تربیت نشدن، شاید تو خانواده طلاق باشن، شاید تو خانواده هایی باشن که مشکلات تربیتی دارن و اونها رو به سربازی میفرستن و اونها تمام عقده های درونیشون رو اونجا پیاده میکنن و به دنبال کشتارن و به دنبال قدرتن، به دنبال اینن که اگر اسلحه داشته باشن قدرت دارن و هر کاری میتونن بکنن. ولی اونا هیچ وقت دنبال آدمایی نیستن که تو سن 25 سالگی ان، 23 سالگی ان، 30 سالگی ان. به خاطر اینکه اونا دورشون گذشته، ذهنشون بازتر شده، تفکرشون تغییر کرده و بی دلیل نمی جنگن که جونشون رو بابت هیچ هدر بدن. تو جنگ اوکراین و روسیه این همه سرباز کشته شدن، جونشون رو برای چی بدن؟ که یه عده پشت میز بشینن و از قدرتشون صحبت بکنن و از بقاشون صحبت بکنن. روسیه
رئیس کشورش بشینه خیلی راحت یه عده آدم، یه عده سرباز مردن، یه عده عظیمی سرباز تو اوکراین مردن که 2 نفر بشینن بخندن و یه بازی سیاسی مضحک رو ادامه بدن. خب سربازا باید از خودشون بپرسن ما جونمون رو باید برای چی بدیم؟ چرا باید بدیم؟ برای چی باید مثلا بگن توی اوکراین اورانیوم هست یا هر چیز دیگه ای هست، هر داستان دیگه ای تو اوکراین هست که ما بهش نیاز داریم، خب سربازا رو بندازیم جلو بجنگن، همدیگه رو بکشن، ما به اون اهدافمون برسیم. خب یک نکته هست، اگر سربازا نجنگن چه اتفاقی میفته؟ اگر سربازا به هم رسیدن، همدیگه رو بغل کردن و نجنگیدن، اون رهبرا قدرتشون رو از کجا میارن؟ موضوع همینه. موضوع اینه که ما از سربازها از یک دوره‌ای از زندگی انسانها سوء استفاده میکنیم که بدترین دورانه. شما اگر خودتون رو تو دوران 16 سالگی تا 20 سالگی نگاه کنید، کارهایی رو کردین که الان وقتی بهش فکر میکنین تعجب میکنین، بعضی وقتا میترسین از کارهایی که کردین. خب همون عده میان میرن سرباز میشن، بهشون قدرت میدن، اسلحه میدن، حقوق میدن، میگن شما خدای این دنیایی، برین تو زمین و بجنگین و بکشین تا ما بتونیم اون سیاست‌های پشت پرده رو ادامه بدیم. خب اینجا یک نفری میاد میگه این بازی‌ها رو تموم کنیم. من نمیخوام جوان‌ها کشته بشن، نمیخوام سربازها کشته بشن. این واقعیته، یعنی ترامپ واقعیت رو داره میگه. اون بازی که شکل گرفت، اگر دموکرات‌ها ادامه پیدا میکردن شاید چین هم وارد جنگ میشد. اون دیگه مضحک‌تر از همه است. یعنی یه سری قدرت‌هایی هستن توسط جوانهایی که سرشون داغ، آسیب دیده هستن، مشکلات روانی متعددی دارن، میرن توی سربازی، اونها رو میبرن، میجنگن، کشته میشن. بابت چی؟ دوران جنگ تموم شده. دوران اینی که عده‌ای بمیرن تا عده‌ای به قدرت برسن، تا عده‌ای سلطنت کنن، تا عده‌ای سیاست‌های خودشون رو پیش ببرن، اون دوران دیگه تموم شده. مردم باید زندگی بکنن. سربازا باید بفهمن که برای چی می‌جنگی؟ اصلا چرا باید جنگ باشه؟ چرا باید بودجه‌ای باشه که دولت‌ها بذارن برای دفاع از خودشون؟ دفاع از چی؟ چرا باید مرزی باشه که شما بخواید ازش دفاع بکنید؟ اینها سواله. اگر اون سربازا این کارها رو انجام ندن، اگر مردم آگاه‌تر بشن، هیچ وقت این همه جنایت شکل نمیگیره. هیچ وقت این همه سرباز کشته نمیشن. چون سربازا قربانیان افراطیگری قدرت‌هایی هستن که بر تخت نشستن. همیشه همین بوده. از قدیم همین بوده. اونها میشینن، مشروب خودشون رو میخورن، غذاشون رو با آرامش میخورن، عده‌ای دارن تو سرما و گرما با توپ و تانک میجنگن و اونها نشستن توی کاخهای خودشون. این واقعیت نیست. این فریبه. این فریب مردمی هست که تو اون سرزمین دارن زندگی میکنن. ترامپ اومد جلوی این موضوع رو گرفت، گفت دیگه جنگ نباید باشه. عده‌ای افراطی هستن هنوز توی خاورمیانه که میخوان این جنگ رو ادامه بدن، البته با کمک پشت پرده قدرت‌هایی که شکست خوردن از ترامپ. میخوان این جنگ‌ها ادامه پیدا بکنه. میخوان گروه‌های نیابتی باشه، تروریست‌ها باشن. همونجور که بر سر کار میان تروریست تولید میشه و من تو صحبت قبلیم گفتم هیچ گروه تروریستی بدون حمایت دولت‌ها و قدرت‌ها نمیتونه شکل بگیره. همونجور که همه گفتن طالبان چجوری به وجود اومد و بعد کلیپش توی یوتیوب اومد که اینها رو کلینتون ها به وجود آورد به بهانه مقابله با روسیه. رهبرای دنیا همیشه میشینن پشت یه میز با خیال راحت، آبشون رو میخورن، مشروبشون رو میخورن، برای دنیا تصمیم میگیرن. یه عده سرباز ناآگاه و ناآشنا
میفرستن توی میدون جنگ کشته بشن، از این کشتار اینها هم سوء استفاده تبلیغاتی میکنن تا به اهدافشون برسن. اما مردم آگاه شدن، همونجور که من میدونم خیلی های دیگه مثل من میدونن که اینها بازی سیاسیه و ما نمیتونیم قبول کنیم که یک حاکمی، یک رئیسی، یک دیکتاتوری روی صندلی بشینه صدها هزار نفر کشته بشن به خاطری که اون به اهدافش برسه. برای همین ترامپ اومد، این داستانا باید تموم بشه، صلح باید برقرار بشه، دنیا باید توی صلح باشه. حالا بشینیم نگاه کنیم چه کسایی نمیخوان این اتفاقات بیفته. ولی دیگه اون دوران نیست که دیگه با تقلب، با به وجود آوردن کرونا ها شماها بتونید تقلب کنین و به این بازی کثیفتون ادامه بدین. به نظر من ترامپ باید دست تمام دیکتاتورها رو قطع کنه. باید دنیا قانونمند بشه، دنیا جایی بشه که انسان‌ها بتونن نفس بکشن، نه اینکه جایی باشه که ایرانی باشه که مردمش رو میکشن، آفریقایی باشه که توی فقر باید زندگی کنن با اون ثروتی که توی آفریقا وجود داره، کشور مسخره‌ای مثل کره شمالی باشه، مثل کوبا باشه، مثل ونزوئلا باشه که اینا برای خودشون اصلا جدا از دنیا هستن. نه، اینا رو کسای دیگه، دولت‌های در سایه، گلوبالیستا یک جوری دارن مدیریت میکنن که یک جای مسخره‌ای مثل کره شمالی باشه که هیچ جایی ازش خبردار نباشن، هیچ کسی از توش خبری نداشته باشه و اینا بتونن به جنایت خودشون ادامه بدن. بتونن اونجا هر کاری دوست دارن تو اون سرزمین بکنن. اصلا همچین چیزی دیگه تو این دنیا معنایی نداره. دنیایی که همه آگاهی ها هست، رسانه هایی به وجود اومدن که مخالف تمام عقاید حرف میزنن. برای همین باید آگاه باشیم، آگاهیمون رو بالا ببریم و بدونیم بی دلیل دنیا طرفدار، مردم واقعی طرفدار ترامپ نیستن، چون به دنبال صلحه. اگر عده‌ای میان میگن که ترامپ اشتباه میکنه، ترامپ دیوانه است، ترامپ، اینا همون عده‌ای هستن که به دنبال جنگن، به دنبال اینی که دنیا رو توی جنگ، دنیا رو توی اغتشاش، دنیا رو توی فریب، توی دروغ ببرن و بتونن از این بابت به پول و قدرت برسن. باید حواسمون به این موارد باشه و یه مقدار عمیق‌تر به مسائل دور و برمون نگاه بکنیم، از القابم فرار نکنیم. اینی که ما سیاسی نیستیم، سیاست چیه، نمیدونم این حزب چیه، اون حزب، همه اینها رو دور بریزید و فقط به یه چیزی نگاه بکنید: ترامپ به دنبال چیه؟ شما به دنبال چی هستین؟ آزادی، رفاه، آرامش، این چیزی که انسان باید داشته باشه تا بتونه زندگی بکنه. و تا حالا دولتی، مدیری نیامده مثل ترامپ که بتونه واقعیت ها رو بگه. ما فریب خیلی بزرگی خوردیم از اروپاییان، از دموکرات ها، از انگلیس، به عنوان آزادی فریب بزرگی خوردیم. اونها به دنبال همیشه اغتشاش، به دنبال فرق گرایی، به دنبال مذهب گرایی، به دنبال جنگ هستن تا بتونن به اون چیزایی که میخوان برسن. اما اینو باید بدونیم که ترامپ به دنبال اینا نیست و به دنبال صلحه. اما اگر کسایی نخوان که صلح کنن، باید مجازات بشن و این واقعیت.